در سال 1354 عثمانی‌ها گالیپولی را تصرف نموده و از آنجا به تراکیه نفوذ کردند. سلطان مراد اول پسر و جانشین اورهان غازی پس از فتح آنکارا و هراکلیا ارقی امروزی در سواحل دریای سیاه برای مقابله با امپراتوری بیزانس که سعی در تصرف سرزمین‌های عثمانی را داشت به سمت روملی حرکت کرد. مادر سلطان مراد نیلوفر خاتون دختر فرماندار بیزانسی بود و قبل از مسلمان شدن او را هولوفیرا می‌نامیدند. هر شاهزاده عثمانی توسط یک دولت مرد با تجربه به نام لالا تربیت می‌شد. معلم مراد اول لالا شاهین پاشا بود. ادیرنه که در آن زمان آدریانوپول نام داشت متعلق به امپراتوری بیزانس بود. سلطان مراد در نبرد سازله دره ادیرنه را فتح نمود و پایتخت دولت از بورسا به آنجا منتقل شد. ده‌ها هزار ترک که از آناتولی آورده شده بودند در شهر اسکان داده شدند. بر اساس منابع سال وقوع این رویداد بین سالهای 1361 تا 1371 متفاوت است. بنابراین قسمتی از امپراتوری بیزانس و بلغارستان فتح شده و پذیرفتند که این فتوحات را به رسمیت بشناسند. در اواسط دهه 1360 مراد در بورسا مشغول اصلاحات دولتی بود و شاهین پاشا به قصد حفاظت از ادیرنه در آنجا مانده بود. با تشویق پاپ اوربان پنجم، بلغارها، بوسنیها و سربها همراه مجارستان و والاشیها اتحاد علیه عثمانی تشکیل داده و با فرماندهی لاوس اول پادشاه مجارستان در سواحل رود ماریتسا اردو زده بودند. در سپتامبر 1364 یگان حاجی ایل بیگ عثمانی ناگهان در سپیددم به صلیبیون یورش برد که باعث وحشت نیروهای صلیبی شد و هزاران سرباز بلغاری و سرب کشته یا غرق شدند. مورخان عثمانی از این نبرد به عنوان شکست سربها و یا نبرد اول مریچ نام ترکیه رود ماریتسا یاد می‌کنند. در منابع سربی و مجارستانی هیچ گزارشی از این نبرد وجود ندارد. تمام اطلاعات مربوط به این نبرد بر اساس منابع عثمانی است. ارتش متحد سربستان و بلغارستان در سال 1370 در ساموکوف نزدیک صوفیه پایتخت امروزی بلغارستان از عثمانی‌ها شکست خوردند تا دروازه‌های شمال بلغارستان به روی عثمانی‌ها باز شود و اقتدار ایوان شیشمان در سرزمین‌های شمال کوه‌های بالکان و دره صوفیه محدود گردد. بدین ترتیب عثمانی‌ها در سربستان جای پایی برای خود پیدا کردند. در حالی که عثمانی‌ها به مرزهای یکی از حاکمان سرب به نام اوگلیشا نزدیک شده بودند، او تلاش کرد تا ائتلافی علیه آنها ایجاد کند. بیشتر لردهای سرب به جنگ با یکدیگر مشغول بودند و تنها حاکم سرب که از ایده‌های اوگلیشا حمایت می‌کرد برادرش ووکاشین بود. زمانی که اوگلیشا با خبر شد نیروهای سلطان مراد به قصد آناتولی بالکان را ترک کردند، به همراه ووکاشین تصمیم به لشکرکشی به آدریانوپول گرفت. ارتش عثمانی بسیار کوچکتر بود و برخی منابع تعداد آنها را 800 تا 4000 ذکر می‌کنند. اما به دلیل تاکتیک‌های برتر با انجام یک یورش شبانه به اردوگاه سربستان، شاهین پاشا توانست ووکاشین و اوگلیشا را به قتل برساند. ترک‌ها ارتش سرب را در سواحل رود ماریتسا در نبردی به نام چیرمن و یا نبرد دوم ماریتسا در سپتامبر 1371 شکست دادند و همه امیدها برای یک امپراتوری سرب از بین رفت. با این حال بر اساس برخی منابع نبردهای اول و دوم ماریتسا یک نبرد بوده است. در دسامبر 1371 استفان اوروش پنجم امپراتور سربستان درگذشت. از آنجایی که او بدون فرزند بود و اشراف نمی توانستند بر سر یک وارث قانونی به توافق برسند، امپراتوری متعاقباً توسط اربابان استانی نیمه مستقل اداره شد که اغلب با یکدیگر دشمنی می‌کردند. قدرتمندترین آنها لازار حاکم منطقه‌ای بود که سربستان مرکزی را در بر می‌گرفت و هنوز تحت سلطه عثمانی‌ها قرار نگرفته بود. استفان تورتکو اولین پادشاه بوسنی نیز برخی از بقایای امپراتوری سربستان را در سال 1373 پس از مرگ اوروش فتح کرد و در سال 1377 به عنوان پادشاه بوسنی و سربستان تاجگذاری نمود. در سال 1385 ساوجی پسر مراد و آندرونیکوس پسر جان پنجم علیه پدران خود شورش کردند. سلطان مراد ساوجی و یاغیانش را به قتل رساند و آندرونیکوس تسلیم گردید، اما به اصرار مراد زندانی و کور. در دهه 1380 مراد حملات خود را در غرب از سر گرفت.
صوفیه در سال 1385 تصرف شد و نیش در سال 1386. شهرهایی مانند پریلپ، بیتولا، اوهرید و اشکودر فتح گردیدند تا عثمانی موقعیت خود در روملی را تثبیت کند. در همین حال مراد در آناتولی قدرت خود را تا توکات گسترش داده و اقتدار خود را در آنکارا تثبیت کرده بود. از طریق ازدواج، خرید و تسخیر سرزمین‌هایی را نیز از امارت‌های گرمیان، تکه و حمید به دست آورد. ائتلافی از شاهزادگان ترکمن به رهبری کارامانیان برای جلوگیری از گسترش عثمانی در سال 1386 شکل گرفت، اما به شکست آنها در قونیه منتهی شد. شاهزاده بایزید پسر مراد در این عملیات کمک شایانی کرد و لقب یلدرم به معنای صاعقه را دریافت نمود. علی بیک شوهر خواهر مراد فرار کرد، اما با میانجیگری همسرش به حضور سلطان آمد و طلب بخشش کرد. سربازان برخی از اربابان وابسته سرب ارتش عثمانی را همراهی کرده بودند. برخی از نیروهای سرب به دلیل غارت اموال غیر نظامیان و نافرمانی از دستور سلطان اعدام شدند. به همین دلیل بسیاری از اربابان سرب شروع به حمایت از لازار علیه عثمانی کردند. در آن زمان جورج دوم حاکم زتا در پی خصومت با تورتکو پادشاه بوسنی از اشکودر به سلطان نامه نوشت و قول داد در صورت اعزام نیروی عثمانی برای محافظت از او حاکمیت آنها را به رسمیت بشناسد. بنابراین مراد اول به یک فرمانده سوار نظام به نام کولا شاهین بیگ دستور داد تا با سربازانش به سمت آنجا حرکت کند. شاهین بیگ به دلیل اشتباه در تشخیص موقعیت ارتش سرب و نامنظمی در سوار نظام‌ها در پلوچنیک مورد هجوم نیروهای سرب قرار گرفت و ناچار دست به عقب نشینی زد. تنها 5000 از 20000 سرباز به خانه بازگشتند. این پیروزی به سرب‌ها اعتبار بخشید و اولین شکست جدی عثمانی‌ها در بالکان بود. در سال 1388 ارتش عثمانی دوباره به بوسنی لشکرکشی کرد و با سربازان بوسنیایی به رهبری ولادکو ووکوویچ در بیلجا جنگید، اما این نبرد نیز با پیروزی قاطع بوسنی‌ها پایان یافت. سلطان مراد تصور می‌کرد که لازار در شکست عثمانی در بیلجا نقش داشته است. به همین خاطر در سال 1389 به صربستان حمله کرد. ظاهراً قصد داشت او را قبل از حمله به بوسنی مجازات کند. مراد و سربازان لازار در شمال غرب شهر پریشتینا در دشت کوزوو روبروی هم قرار گرفتند. تعداد نیروهای عثمانی حدود 25000 نفر و ارتش صربستان، کوزوو و بوسنی تقریباً 16000 نفر بود. سرب‌ها پس از حمله اولیه برتری داشتند و به طور قابل توجهی به جناح چپ عثمانی به فرماندهی یعقوب چلبی آسیب وارد کردند. سواره و پیاده نظام سبک عثمانی به ضد حمله پرداختند، در حالی که زره سنگین صربستان به نقطه ضعف آنها تبدیل شد. در مرکز سربازان سرب توانستند نیروهای عثمانی را عقب برانند. جناح راست عثمانی بایزید به سختی بوسنی‌ها را به فرماندهی ولادکو ووکوویچ مهار کرد، اما آسیب سنگینی به عثمانی‌ها وارد گردید. عثمانی‌ها در یک ضد حمله وحشیانه به رهبری بایزید نیروهای سرب را عقب رانده و پیاده نظام را شکست دادند. به گفته برخی منابع ووک برانکوویچ در جناح یعقوب چلبی دید که امیدی به پیروزی نیست و بعد از دستگیری لازار برای نجات هرچه بیشتر سربازانش گریخت و به لازار خیانت کرد. اما عمدتاً این ادعاها بی اساس تلقی می‌شد. مدتی پس از عقب نشینی برانکوویچ نیروهای بوسنی و سرب باقی مانده میدان را تسلیم کردند و معتقد بودند که پیروزی دیگر ممکن نیست. هنگامی که نبرد کوزوو 8 ساعت بعد به پایان رسید، عثمانی‌ها پیروز شدند، اما هر دو حاکم مرده بودند. در برهه‌ای از جنگ مراد از بدنه لشکر خود جدا شده بود و یکی از فرماندهان لازار به نام میلوش اوبیلیچ نزدیک شده و وانمود کرد که تسلیم عثمانی‌ها شده است، اما سلطان را با چاقو مجروح نمود و باعث مرگ او گردید. لازار به اسارت گرفته شد و در چادر مراد او را سر بریدند. وقتی خبر مرگ مراد به اروپا رسید، شاه فرانسه چارلز ششم در نوتردام برای مرگ سلطان عثمانی شکر به جا آورد. اما امید به پایان عثمانی‌ها فقط یک آرزو بود. بایزید پسر مراد فرماندهی را بر عهده گرفت و با کشتن برادرش یعقوب در اولین برادرکشی ثبت شده در تاریخ عثمانی سلطنت را برای خود تضمین کرد. صربستان تابع عثمانی شد و موظف پرداخت خراج و تأمین نیرو گردید. بوسنی تحت رهبری ووک برانکوویچ تا سال 1392 مستقل باقی ماند.
اگرچه نبرد کوزوو به قیمت جان سلطان عثمانی تمام شد، اما بهایی که صربستان پرداخت کرد بسیار بیشتر و نشان دهنده پایان پادشاهی مستقل صربستان بود. همچنین این نبرد ماندگاری حضور عثمانی در بالکان را تایید کرد. امروز بیش از 600 سال پس از نبرد کوزوو، این شکست هنوز به عنوان یک لحظه تاریخی تعیین کننده در حافظه ملی صربستان نقش بسته است. اشعار حماسی خاطره شکست یک پادشاه مسیحی توسط یک سلطان مسلمان در قلب مسیحیت را به نمایش گذاشت و جاودانه کرد. چنین حماسه هایی به احساسات جمعیت سرب مسیحی منطقه در جنگ های وحشتناک اواخر قرن 20 دامن زد. آنها فرصتی را پیدا کردند تا جمعیت مسلمان را که هنوز حتی پس از گذشت قرنها بیگانه می دانستند از میان خود حذف کنند و در مقابل جمعیت مسلمان تلاش می کنند تا حق خود را برای ماندن اعلام کنند.